سلام، من حسام هستم و امروز قرار هست که این مانیتور از برند ویلتروکس رو با هم جعبه گشایی بکنیم. DC70 مارک 2. دو تا نکته خیلی مهم راجبش وجود داره. اولی اینکه میتونید ورودی 4K بهش بدید، یعنی اگر دوربین شما 4K این مانیتور به راحتی از پسش برمیاد. نکته دومی که خیلی جالبه اینه که خروجی HDMI هم داره، یعنی علاوه بر ورودی میتونید یه خروجی هم ازش بگیرید اگر کارگردانی وجود داره یا نفر دومی که میخواد تصویر رو چک بکنه به راحتی این موضوع ممکنه با وجود یه همچین مانیتوری. یه نکته ای رو هم می‌خواستم بهتون بگم و اون این که این ویدیو یه مقدار با ویدیوهای هفته‌های قبل متفاوته، به این معنا که قرار هست که توی منوهای این مانیتور بچرخیم ببینیم که چه ویژگی‌هایی داره، کلا بهتون یه ذهنیت بدم که به درد پروداکشن و کار شما میخوره یا نه. با قیمتی اولوش 4 میلیون تومان به تاریخ امروز، یعنی 20 آبان ماه، میتونید اون رو از سایت دیجیکالا خریداری بکنید. بپردازیم به جعبه گشایی. جعبه گشایی رو دیدید، محتویات جعبه رو دیدید که چیان اون دوتا کابلی که وجود داره، یعنی کابل های HDMI به مینی HDMI و میکرو HDMI بسیار میتونن کمک کننده باشن. اگر دوربین شما از سری آلفا سونیه که خب اکثر پورت هاشون به جز این دوربین A7S III که جدیدن داده که فول HDMI اکثرا میکرو HDMI خیلی میتونه کمک بکنه. فقط یه ایراد خیلی بزرگ داره، خیلی کوتاه انقدر، یعنی هولوش 30-40 سانت، خیلی بده. یعنی مگر اینکه بخواید مانیتور رو مستقیما روی هاتشو دوربین متصل بکنید، در اون صورت جواب میده. من برای اینکه ببینیم که کیفیت مانیتور ویلتروکس در چه حدیه، سعی کردم که اون رو با یه مانیتوری که تقریبا هم رده اونه مقایسه بکنم. توی این رنج قیمتی نمیتونید خیلی برندهای مختلف رو پیدا بکنید، حداقل اونایی که اصلا خیلی ناماشنا نیستن. نه اگر میخواید بیشتر هزینه کنید مبلغ بالاتری رو صرف بکنید، نه احتمالاً سمت سویت آلمانی برید، نه سمت ویلتروکس چینی. در اون صورت گزینه هایی که دارید مانیتورهایی از برند اسمال HD و اتموس هستن که خب مانیتورهای اتموس علاوه بر اینکه میتونید تصویر رو مانیتور بکنید، رکوردر هم هستن. چه رکوردرهای فوق العاده هم هستن. اینو باید در نظر بگیرید که خب توی اون لول بحث جداست. ما فقط داریم یه کلاس در واقع معمولی رو بررسی میکنیم ببینیم که چی نصیبمون میشه با خریدن یه همچین مانیتوری. و خب دوباره تکرار میکنم، بهترین گزینه برای این موضوع همین سویتیه که اینجا داریم. میپردازیم به منوهای این مانیتور. از پیکچر شروع میکنم. پیکچر مود رو که میتونید اون رو تغییر بدید، استاندارد و ویوید، و مورد سوم طبق اون پریفرنس یوزره که میتونید موارد مختلف مثل کانتراست، برایتنس، سچوریشن، شارپنس و بکلایت رو تغییر بدید. این چرخدنده‌ای که اینجاست خیلی جالب نیستش متاسفانه. یه صفحه دومی هم داره که مربوط به وایت بالانس این مانیتور. میتونید وایت بالانسش رو به فراخور تغییر بدید. 3 حالت مختلف رو به صورت پیش‌فرض داره با دمای 9300 کلوین، 7200 کلوین و 6500 کلوین. نه اگر میخواید که خودتون پارامترهای قرمز، آبی و سبز رو تغییر بدید، باید برید صفحه دوم و هر کدوم از اونها رو به فراخور اون نیازی که دارید، اون شرایط و محیطی که توش قرار دارید که مانیتور رو ست بکنید که رنگش درست باشه، اونها رو میتونید تغییر بدید. برمیگردم به منوی اصلی. یه مقدارم جامپ داره این ویله، یعنی درست
نمیتونید اون رو بروز بکنید، به سختی این اتفاق میفته. بعد از پیکچر میرسیم به منوی فانکشن، اونجایی که شما میتونید امکاناتی که این مانیتور به شما میده رو تغییر بدید و نکته‌ای که وجود داره اینه که اولین گزینه پیکینگه که خب توی خیلی از دوربینا وجود داره، اما مانیتورها هم گاهن چنین امکانی رو دارند، ولی خب ضعیف و قوی وجود داره. متاسفانه پیکینگی که توی این مانیتور وجود داره خیلی جالب نیست و بهتون توصیه میکنم که روی پیکینگ دوربینتون بیشتر حساب باز بکنید. من اینجا آن میکنم پیکینگش رو، تصویر سیاه و سفید میشه، خیلی عجیبه. ولی توی این مانیتور سویت میبینید که تصویر رنگی رو داریم و نقاطی که به عنوان نقاط فوکوس به وسیله پیکینگ نشون میده کاملا درسته، دقیقا همونجاست. اما توی این مانیتور ویلتروکس یه چیز عجیب غریبی انگار که کل تصویر فوکوسه. من اینو تجربه کردم و جاهای مختلف تست کردم، قشنگ یعنی اصلا نگاه نمی‌کنی که کجا فوکوسه، کلا همه جا رو قرمز نشون میده، یه سری خطوط قرمز، انگار که اج دیتکشن یه جورایی تن که بخواد پیکینگ باشه. خب میپردازم به منوی این مانیتور و مورد بعدی که پیکینگ کالره که میتونید رنگش رو تغییر بدید. فالس کالر که اصلا یه چیز خیلی مهمیه در خرید یه مانیتور و این ماجرا. فالس کالر به شما کمک میکنه که با انیبل کردن اون به سرعت تشخیص بدید که تصویری که دارید اوور اکسپوز هستی یا نه به وسیله اون دمای رنگی که نشون میده. متاسفانه باز توی این مانیتور وقتی من فالس کالر رو آن میکنم اصلا یه تصویر کارتونی عجیب غریبی میده که خیلی دوره از اون استانداردهایی که وجود داره در مانیتور و مانیتورینگ و اونجوری که تصویر باید باشه. من اینجا توی مانیتور سویت روشن میکنم فالس کالر رو و میبینید که چقدر درست اون لبه ها و حاشیه های قاب ها که رنگشون سفیده، نور بیشتری رو جذب میکنن، یه مقدار رنگشون گرمتر، قشنگ سریع میتونید متوجه بشید، اکسپوژرتون رو تغییر بدید. اما توی مانیتور ویلتروکس میگم یه تصویر کارتونی، انگار که یه فیلتر انیمیشن روش میندازه در همین حد، یعنی واقعا اینجوریه. خب این هم که یه ذره ناامید کننده است. به خاطر همینه که میگم میتونید توی کلاس معمولی روی این مانیتور حساب باز بکنید و نه بیشتر. مورد بعدی اسپکت ریشیویی که میتونید اون رو تغییر بدید. فول داره، 1:235 داره که سینماییه، یا 1:85. فقط موردی که وجود داره اینه که دوربین شما باید از لنزهای آنامورفیک پشتیبانی بکنه که بتونید یه همچین قابلیتی رو ازش استفاده بکنید، چون میاد تصویر رو کمپرس میکنه. اینجوری نیست که بیاد به شما گایدلاین بده که ببینید از بالا و پایین تصویر چقدر افست دارید که بعداً توی پست بیاید اسکوپ بندازید. اینم باید در نظر داشته باشید که اگر از لنزهای آنامورفیک میخواید استفاده بکنید، آخه کلا کسی که از لنزهای آنامورفیک استفاده میکنه که نمیره سمت این مانیتور. میشه یه ذره عجیب غریب این ماجراها. مورد بعدی سین موده که اگر اون دیوایسی که به این مانیتور متصل میشه اسپکت ریشیوی متفاوت از اون چیزی که استاندارد هست، روال هست رو داشته باشه، میتونید با اوور اسکن کردن تصویری خروجی فول اسکرین داشته باشید که خیلی کمک میکنه و وجودی همچین آیتمی واقعا مورد خوبیه. آیتم های بعدی فلیپ هستش که به صورت هوریزونتال و ورتیکال میتونه اتفاق بیفته، خیلی کمک میکنه، یعنی خیلی مورد خوبیه. خیلی خوبه که این مانیتور داره. این مانیتور سویت هم این ماجرا رو داره. مورد بعدی فریزه که میاد یه تصویر رو براتون فریز میکنه اگر میخواید چک بکنید مواردی که توی اون تصویر وجود داره، اهم از کمپوزیشن یا چیزهای دیگه. زوم رو داریم که به صورت نرم افزاری و دیجیتال میاد براتون زوم میکنه، میتونه کمک بکنه بعضی جاها برای تشخیص دادن فوکوس درست، اما فکر نمی کنم قابلیت آنچنان جذابی باشه. خب دیدید که فانکشن ها به چه ترتیبی برمیگردن به منو اصلی این دوربین و جایی که مارک رو داریم که میتونید به وسیله اون یه سری مارکر یا در واقع گایدلاین هایی رو توی تصویر داشته باشید که بر اساس اون کادر بندی بکنید و انصافا امکانات بسیار خوبی میده. یعنی تو این زمینه واقعا قدرتمنده، حتی روی سویت هم کم میکنه، چون سویت میاد بهتون 2 تا خط معمولی میده که خب میتونید بنا به اون کادر بندی بکنید، اما توی این مانیتور میتونید ضخامت اون خطوط رو تغییر بدید، میتونید اونها رو ترانسپرنت بکنید که
توجهتون و تمرکزتون روی اون قسمتی باشه که واقعا قرار هست که توی پست پروداکشن یا ادیت ازش استفاده بکنید و این موضوع میتونه خیلی مهم باشه. خیلی وارد جزئیاتش نمیشم و تقریبا توضیح دادم بهتون که چه اتفاقی میتونه توی قسمت مارک بیفته. آدر ستینگ رو داریم که سورس های این مانیتور رو میتونید تغییر بدید. AV رو داریم و HDMI که خب دو تا ورودی که برای مانیتور در نظر گرفته شده و یه نکته‌ای که وجود داره اینه که این مانیتور ویو فرم داره ولی ویو فرمش دو تا گزینه مختلف بهتون میده. یکی هیستوگرام که خب عملکرد نسبتا خوبی داره، تا حدودی میتونید تشخیص بدید که تصویرتون اکسپوژر و نوردهی درستی داره یا نه. میبینید که به چه ترتیبی گوشه تصویر هیستوگرام رو داریم. میگم کمک میکنه. خیلی دقیق نیست، من با هیستوگرام خود دوربین مقایسه کردم، خیلی دقت بالایی نداره ولی خب وجودش بد نیست، میتونه کمک بکنه. میرسیم به مورد دومی که توی زیر شاخه ویو فرم وجود داره و اون وایپریده که خیلی عملکرد جالبی نداره متاسفانه، فقط در حد یه نقاشی که گوشه تصویر نمیشه بر اساسش اکسپوژر دوربین رو تغییر داد. اینو باید توی ذهنتون داشته باشید. والیوم بار رو داریم که بهتون نشون میده که صدای ورودی از دوربین به چه ترتیبی دوباره دیستورت میشه یا نه، اما بسیار عملکرد ضعیفی داره. اصلا نباید برای مانیتور کردن صدا روی مانیتور حساب باز بکنید چون خطای بسیار زیادی داره. این نکته هم باید توی ذهنتون داشته باشید. کلا ویو فرم و مانیتورینگ صدا دو تا موضوعی هستن که آوت توی این مانیتور، اصلا نباید روش حساب باز بکنید. از بابت پورت ها هم اگر بخوام بهتون بگم، پورت HDMI رو داریم و پورت AV رو داریم این سمت که کمک میکنه بتونید تصویرتون مانیتور بکنید. یه نکته مثبت دیگه هم وجود جک هدفونه که میتونید صدا رو از طریقش بشنوید، ولی خب میگم باید از طریق حستون صدا رو مانیتور بکنید. اون بارایی که بهتون میده کاملا پرته. نکته دیگه اینه که میتونید از باتری های سری L سونی استفاده بکنید، حالا چه 970 باشه چه 770 باشه. خب خیلی خوبه چون بسیار باتری های پاپولاری هستن، همه از اونها استفاده میکنن. میتونید آداپتور هم بهش متصل بکنید، اما آداپتور توی جعبه وجود نداره، برخلاف این سویت که هم یه کیف خیلی خوبی داره هم آداپتور توی جعبهش بود. از اون طرف شیدر ویلتروکس شیدر بهتریه، خیلی خوب جمع و جور میشه و میتونه بهتون کمک بکنه توی موقعیتایی که یه مقدار نور بالاتری وجود داره به راحتی بتونید مانیتور بکنید تصویر رو و مطمئن شید که تصویر خوبی رو دارید رکورد میکنید. میتونید فوتبال رو هم تماشا کنید به وسیله این مانیتور. بالاخره از کاراییاش یکیش هم همین ماجراست، میتونید به گوشیتون متصل بکنید فوتبال یا مسابقات ورزشی رو توش تماشا بکنید. اما نه، از شوخی گذشته واقعا کیفیت بالایی داره. رزولوشنی که داره 1024x600 توی این سایز کاملا جواب میده. برای پروژه‌ای که لول معمولی دارن به راحتی میتونید تصویر رو مانیتور بکنید. از نظر اکسپوژر، نوردهی یا رنگ میتونید تشخیص بدید که آیا دارید کار درستی رو انجام میدید، درست تصویر میگیرید یا نه، ولی خیلی روی کیفیتش برای طولانی مدت حساب باز نکنید. بالاخره رنج قیمتیش مشخصه، نمیگم خراب میشه ولی خب اینو توی ذهنتون داشته باشید. یه نکته خیلی منفی که راجبش وجود داره این ویل یا چرخدنده‌ای که سمت چپ برای بروز کردن توی منوها و سلکت اونها وجود داره که با ناخون باید یعنی اون رو تغییر بدید. خیلی نکته بدیه، اصلا راحت نیستش کار کردن باش. این یه مورد رو اگر بذارید کنار، خب نه واقعا نسبت به پولی که میدید پنل خوبی گیرتون میاد. باتریاش هم که سونیه به راحتی میتونید پیدا بکنید، آداپتور هم که میخوره. امیدوارم که کمک کرده باشه این ویدیو. اگر دوست دارید که مانیتور خریداری بکنید، اگر این مانیتور یعنی ویلتروکس جزو گزینه هاتون باشه، در نهایت امیدوارم که یه ذهنیتی بهتون داده باشه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید، خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.